وقتی جکی و چارلی زدن بیرون تا شانتی رو پیدا کنن، هنوز ته دلشون یک امید خیلی بزرگ داشتن که شانتی زنده باشه. اما چیزی که پیدا کردن خیلی بدتر و دارکتر از هر توقعی که داشتن بود. صحنه‌ای که دیدن خیلی بیرحمانه تر از چیزی بود که مغز انسان بتونه هضم و درکش کنه. اونجا یه محله کوچیک بود که تقریبا همو میشناختن، همه شانتی رو میشناختن و دیدن چنین صحنه‌های وحشتناکی اصلاً عادی نبود. پس همه شاک شده بودن. اما چه اتفاقی افتاده؟ چی شده؟ جکی و چارلی چی دیدن؟ برای اینکه همه چیز رو بهتر درک کنیم باید یکم بریم عقب، یعنی به سال 2016. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده های جنایی رو براتون بررسی میکنم. خیلی خوشحالم که با یه اپیزود جنایی دیگه دارین منو همراهی میکنین و اگر جدید هستین توی چنل یادتون باشه که حتما سابسکرایب کنین تا ویدیوهای جدید رو از دست ندین و همینطور کلی ویدیوی جنایی هست که ندیدید و میتونید تماشاشون کنید. گفتیم که برای درک عمیق ماجرا باید بریم به سال 2016. راندا شانتی بلانکنشیپ 25 سالش بود. خونش توی محله نورث لیک تگزاس بود و اون روز از خونه میزنه بیرون برای یک پیاده روی معمولی. پیاده روی بعد از ظهرش که عادت همیشگیش بود. اما وقتی خورشید غروب میکنه و عصر میشه، شانتی هنوز به خونه برنگشته بود. ساعت 8:48 شب شده. پدر بزرگ شانتی که اسمش چارلی بود بهش زنگ میزنه. یه ذره نگران شده بود چون معمولا شانتی زودتر از اینا برمیگشت. شانتی گوشیشو جواب میده و میگه که آره اتفاقا تو راه برگشتم. خب خیال پدر بزرگش چارلی راحت میشه. اما شانتی هرگز به خونه نمیرسه. آخرای شب میشه. چارلی چندین و چند بار به گوشی شانتی زنگ میزنه اما شانتی جواب نمیده و دیگه خیلی نگران شده بود. برای همین میره به در و همسایه میگه و اینجوری میشه که کل محله تا صبح شروع کردن دنبال شانتی گشتن. از اون طرف خانواده‌اش رفتن گزارش گم شدنش رو به پلیس هم دادن و همه به شدت نگران بودن. سوای اینکه خب شانتی رو دوست داشتن، اعضای خانواده‌شون بود، زن خیلی نازنینی بود، یکی دیگه از دلایل نگرانیشون این بود که شانتی ناتوانی ذهنی داشت. پلیس هم با درک این موضوع روی کیس شانتی خیلی حساس بود. خیلی زود کیس مفقودی رو باز کرد و از همون لحظه‌ای که خانواده‌اش گزارش مفقودی دادن شروع کردن به دنبال شانتی گشتن. شانتی به خاطر یک اختلال رشد توی بچگی نمیتونست بیشتر از چند کلمه بخونه یا بنویسه و خب یک مقدار هم مشکل کلامی و گفتاری داشت. با اینکه الان یک زن بالغ 20 خورده ساله بود، اما به خاطر شرایط خاصش به مراقبت دائم و همیشگی نیاز داشت و نمیتونست توی بیشتر شغلا کار کنه. اما با وجود تمام سختی‌های توی زندگیش، توی همون محله کوچیک خیلی معروف و دوست داشتنی بود. و وقتی من داشتم زندگیشو بررسی می‌کردم، یک زندگی خیلی نرمال و خوب داشت. شانتی با پدر بزرگش چارلی و دوست پسرش که تازه اومده بود پیشش زندگی می‌کردن. توی گروه کور کلیسای محلی کاملا فعال بود، میرفت آواز می‌خوند و خیلی صدای دلنشینی داشت. 7 تا هم خواهر و برادر داشت که خیلی دوستش داشتن و بی‌نهایت مراقبش بودن. البته دلیل هم داشت برای اینکه بیش از حد مراقب شانتی بودن. سوای ناتوانی ذهنی که داشت، شانتی خیلی هم ریزه میزه بود. قدش کوتاه‌تر از 1.5 متر بود و وزنش کمتر از 40 کیلو. خب این شرایط فیزیکی خاص میتونه اونو نسبت به بقیه آسیب پذیرتر کنه. شانتی هیچ دشمن شناخته شده ای نداشت. هیچ دراما یا سابقه مصرف مواد یا حتی گشتن با آدم‌های خلافکار توی زندگیش نبود. پس وقتی که غیبش زد و به خونه برنگشت، هیچ چیزی منطقی به نظر نمی رسید. متاسفانه 2 روز از مفقودی شانتی میگذره و هنوز نتونسته بودن پیداش کنن و شانتی هم به خونه برنگشته بود. و الان تعداد داوطلبای محلی که میخواستن دنبال شانتی بگردن بیشتر و بیشتر شده بود. شروع میکنن به گشتن محله، جاهای مختلف و با این فکر بودن که شانتی اگر گم شده باشه نمیتونه خیلی دور شده باشه و دور رفته باشه. هم به خاطر باز دوباره شرایط خاصی که داشت، هم به خاطر اینکه اون محله اونقدر وسیع و بزرگ نبود. 2 تا از این جستجوگرا یک زوج بودن به اسم چارلی و جکی که ما هم توی اینترو ازشون اسم بردیم. جکی و چارلی وقتی داشتن اطراف یک خونه قدیمی ویکتوریایی رو میگشتن،
از یه جاده خاکی و باریک رد شدن. این جاده از یک منطقه روستایی و دورافتاده با پوشش گیاهی پراکنده رد میشد تا به اون خونه برسه، به همون خونه قدیمی و متروکه ویکتوریایی. اون خونه از این خونه های متروکه‌ای بود که ما خیلی وقتا توی هارر موویز میبینیم. چوبای خونه پوسیده بودن، روی سقف و دیوارا پر سوراخ و حفره بود و همه چیز توی اون خونه انگار داشت از هم میپاشید. به خاطر همین قیافه یه جورایی میشه گفت ترسناک و عجیبی که داشت، اون خونه بین محلی ها به عنوان یک خونه تسخیر شده معروف بود. این زوج نزدیک اون خونه میشن و درست دم در ورودی چارلی و جکی یه دسته موی قهوه‌ای و یک دستبند صورتی بنفش پیدا میکنن. موها عین موهای شانتی بود و اون دستبند هم دستبند شانتی بود. همه میدونستن که شانتی همیشه اون دستبند رو به دست داره. اینا اصلا نشونه های خوبی نبود و اون زوج شروع میکنن بیشتر اطراف رو گشتن. همون نزدیکیای اون خونه متروکه یه رد لاستیک تازه هم بود. وقتی یکم بیشتر میگردن یه دستبند صورتی دیگه هم نزدیک انبار زیرزمینی پیدا میکنن و بعدش چه اتفاقی میافته؟ الان دیگه این احتمال که یک اتفاق وحشتناک برای شانتی افتاده به طرز ترسناکی واقعی شده بود و درست همونجا بود که شانتی رو پیدا کردن. بله، شانتی پیدا شد، اما نه زنده و نه حتی یک جسد معمولی. شانتی به طرز واضحی مرده بود و جسدش برعکس افتاده بود پایین پله ها. نیمه برهنه بود، فقط یک تیشرت تنش بود و سر و صورت و اطرافش پر از خون بود. همون نزدیکی ها یه تیغه خونی پیدا کردن، تیغه‌ای که مال یک ماشین چمنزنی بود که خب به احتمال زیاد همون مردر وپن بود. این زوج ساعت 5:20 عصر بود که جسد شانتی رو پیدا کردن. کرایم سین از یک قتل کاملا بیرحمانه برای شانتی حرف میزد. این زوج کاراگاه ها رو خبر میکنن و وقتی کاراگاه ها رسیدن دسته های موی قهوه‌ای بیشتری توی اون محدوده پیدا کردن که خب این داشت یه چیزا به پلیس ها میگفت. قاتل شانتی رو از موهاش کشیده و تا انبار اون ساختمون متروکه برده. جسد رو میبرن برای کالبد چکافی و کالبد چکافی هم تایید کرد که واقعا شانتی مرگ وحشتناک و دردناکی داشته. ضربه های خیلی محکمی به سرش وارد شده، به صورتش، به گردنش و جاهای دیگه بدنش. ضربه های بسیار محکم و مرگبار. توی کالبد چکافی فهمیدن که احتمالاً با یک ماشین چمنزنی به شانتی حمله شده و خب قاتل سوای لبه تیز تیغ اون ماشین از خود ماشین هم برای کشتن شانتی استفاده کرده و این خیلی وحشتناک و دردناکه چون وزن این ماشین های چمنزنی زیاده. یعنی چی؟ یعنی قاتل از وزن اون ماشین استفاده کرده تا بتونه شانتی ریزنقش رو تا حد مرگ له کنه. اما اینا تمام چیزهای وحشتناکی نبود که فهمیدن. نشونه هایی از خفگی، جنسی و یه جای کفش هم روی قفس سینه شانتی وجود داشت. پس تمام چیزایی که توی کالبد چکافی فهمیدن نشون میداد که شانتی، این زن جوان، یک عذاب وحشتناک و دردناک رو تحمل کرده تا از دنیا بره. هضم این موضوع نه تنها برای خانواده شانتی خیلی سخت و دردناک بود، بلکه برای محلی ها و اطرافیان، کسایی که شانتی رو میشناختن، هم خیلی سخت بود. همونطوری که اشاره کردم اون محله آرومی بود، کوچیک بود، تقریبا همو میشناختن. چنین قتل های وحشتناکی اونجا اتفاق نمیافتاد. مردم عادت نداشتن همچین چیزهایی رو ببینن و مردم وحشت کرده بودن به خاطر اینکه الان یک قاتل بینشون بود، قاتلی که فرار کرده. مردم و پلیس ها میدونستن هر کسی که این کارها رو با شانتی کرده یک قاتل معمولی نیست، یک انسان بسیار بیرحم و سنگدله و با توجه به روشی که قتل رو مرتکب شده بود، جسد رو همون جوری ول کرده بود، خیلی بیرحم این قتل رو انجام داده بود، به روش‌های مختلف شانتی رو شکنجه کرده بود و تمام چیزهایی که توی کرایم سین و کالبد چکافی دیدیم، به احتمال زیاد این قاتل بار اولش نبوده که داشته چنین قتلی مرتکب می شده. بعد از بررسی دقیق جسد تایید شد و دی ان ای قاتل هم به جا مونده بود توی بدن شانتی. اسپرم قاتل داخل بدن شانتی وجود داشت، پس کالکتش کردن و این خیلی چیز خوبی بود. این موضوع به کارآگاه‌ها اجازه میداد تا یک پروفایل دی ان ای درست کنن.
تحقیقات قتل شروع شد و پلیس با خانواده و هر کس دیگه‌ای که شانتی رو میشناختن صحبت کرد. اما همه به پلیس میگفتن شانتی خیلی زن مهربونی بود، خیلی زن دوست داشتنی بود، خانواده‌اش خیلی مهربون و دوست داشتنیان و هیچ کس نمیتونست هیچ دلیلی پیدا کنه که چرا یک نفر میخواسته به شانتی آسیب بزنه و اینجوری بی‌رحمانه اونو به قتل برسونه. خب این کار پلیس ها رو سخت میکنه. پلیس موتیو قاتل رو نمیدونه. اما توی صحبت ها پلیس یه چیز دیگر رو هم متوجه شد. فهمید که شانتی اون روز عصر با یکی از دوستای دخترش رفته بوده برای پیاده روی، همون پیاده روی همیشگی معمولا تنها میرفت، اما اون روز با یکی از رفیقای دخترش بوده. چند ساعتی هم با هم قدم میزنن تا اینکه شانتی اون تماس رو از پدر بزرگش دریافت میکنه که پدر بزرگش بهش میگه دیر شده و برگرد خونه. همونجا بود که شانتی راهش از دوستش جدا میشه، از دوستش خدافظی میکنه و میگه من باید برم خونه، پدر بزرگم چارلی نگرانمه. اما خب متاسفانه شانتی هرگز به خونه نمیرسه. آیا قاتل یک استاکر بود و داشت شانتی رو یواشکی از دور دنبال میکرد؟ آیا قاتل منتظر بود که شانتی تنها شه و به محض اینکه تنها شد بره یک بلای سرش بیاره؟ آیا قاتل فقط قصد اولیش بود و بعدش که فهمید چی کار کرده پشیمون شد اما دیگه دیر شده بود و تصمیم گرفت شانتی رو به قتل برسونه؟ مثل خیلی از کیس هایی که ما تا الان بررسی کردیم. قاتلینی که توی درجه اول فقط هدفشون اما بعدش از لو رفتن اسمشون میترسن و شخص قربانی رو به قتل میرسونن. Everybody met at 3 at the church to go look for her, and we were just driving around. I walked around in the house. And didn't see nothing in there and went to all the outbuildings. Yeah. And I was coming back and that storm shelter there had a bunch of grass knocked down. So I run around and looked and there she is. She's upside down in there. And she is beat. I got a daughter that age. شاهدها توی صحبت با پلیس میگن که ما خیلی از جاها رو با ماشین دنبال شانتی گشتیم و همه قرار گذاشتیم ساعت 3 توی کلیسای محلی جمع شیم تا بتونیم برنامه‌مون رو با هم هماهنگ کنیم و گروه شیم، گروه‌های مختلف شیم تا هر کس بره یه جا رو دنبال شانتی بگرده. اما از مظنون‌های اصلی پلیس همون زوجی بودن که ما هم از ابتدای کیس راجبشون صحبت کردیم، جکی و چارلی، و اسمشون رو با هم قاطی نکنید. ما 2 تا چارلی داریم، یک چارلی که پدر بزرگ شانتیه و یک چارلی که همسر جکیه و این زوجی هستن که ما چند بار ازشون حرف زدیم. این زوج به پلیس میگن که ما چند بار اون اطراف رو گشتیم و هیچ چیزی اونجا ندیدیم. رفتیم سراغ همه ساختمونای بیرونی و داشتیم برمیگشتیم که یه چیزی نظرمون رو جلب کرد. دیدیم علفای اطراف اون انبار زیرزمینی، انبار همون ساختمون متروکه، خوابیده، انگار که مثلا شکسته شدن این علفا. گفتیم بریم اونجا رو بررسی کنیم و وقتی رفتیم و نگاه کردیم دیدیم متاسفانه شانتی اونجاست. شانتی برعکس افتاده بود و به طرز وحشیانه‌ای به قتل رسیده بود. حال چارلی موقعی که داشت اینا رو برای پلیس تعریف میکرد خیلی بد بود. یه سری جاها گریه‌اش میگیره، نمیتونه حرفا و جمله‌هاش رو کامل کنه چون به پلیس میگه منم یه دختر همسن شانتی دارم، هیچ کس لایق این نیست که اینطوری بمیره. همونطوری که گفتیم جکی و چارلی مظنون‌های اصلی پلیس بودن چون که اونا اولین کسایی بودن که جسد شانتی رو پیدا کرده بودن و خب این خیلی شک برانگیزه دیگه. چطوری این همه آدم گشتن و فقط شما 2 نفر جسد رو پیدا کردید؟ برای همین ازشون میخوان که باید بیاید اداره پلیس تا به سوالات ما پاسخ بدید. جکی و چارلی میرن بارها و بارها داستانشون رو از ابتدا برای پلیس تعریف میکنن و هر باری که تعریف میکردن هیچ چیزی توی خط زمانی یا صحبت‌هاشون تغییر نمیکرد. یعنی اینجوری بگم مولای درز حرفاشون نمیرفت. پلیس بهشون میگه که آزمایش دروغ سنج میدین و اونا با کمال میل قبول میکنن. آزمایش دروغ سنج میدن و تست رو هم قبول میشن. به علاوه هیچ کدوم از مدارک کرایم سین به اونها نمیتونست برگرده و هیچ ردی از اونها توی کرایم سین وجود نداشت. این زوج از لیست مظنونین کنار گذاشته میشن. نفر بعدی دوست پسر 26 ساله شانتی بود، جان ادمز. این 2 نفر بیشتر از 3 سال بود که با هم توی رابطه بودن، اما رابطهشون پر از پستی و بلندی بود. بعضیا میگن شانتی پنهانی با این نفر دیگه هم در ارتباط بوده، اما چیز مهمتر دیگه‌ای که بعضی‌ها میگن این بوده که جان خیلی کنترلگر بود. به علاوه کارآگاه‌ها دیدن که جان توی خونه‌اش یک انبار داره که پر از ماشین‌های چمنزنی. ماشین چمنزنی همون چیزی بود که توی کرایم سین ازش استفاده شده بود. واسه همین این شک براشون به وجود اومد که نکنه اون تیغه‌ای که توی کرایم سین پیدا شده مال یکی از همین ماشین‌های چمنزنی تو انبار جان باشه.
کاراگاه‌ها میرن خونه و ماشین جان رو میگردن، با خود جان صحبت میکنن و جان به کاراگاه‌ها میگه درسته ما پستی و بلندی توی رابطمون زیاد داشتیم و گاهی اوقات با هم بحث میکردیم، اما من واقعا عاشق شانتی بودم. خب کاراگاه‌ها خیلی خریدار این حرف نبودن. یک دوست پسر کنترلگری که انبار ماشین چمنزنی هم داره و کلا خیلی سابقه خوبی توی اون رابطه نداشته، بحث را مینداخته با شانتی، داره ادعا میکنه که من شانتی رو دوست داشتم. اما یک مشکلی وجود داشت، اونم این که این آدم البای داشت، یک البای خیلی محکم برای زمانی که قتل اتفاق افتاده بود. جان اون روز ساعت 6 عصر با شانتی خدافزی کرده بوده و رفته بوده سر کار. جان توی یه رستوران شیفت شب کار میکرد و خب کل مدت اونجا بوده. شاهد وجود داشته، توی CCTV رفت و آمدش ثبت شده، توی CCTV خود رستوران مشخص بوده که رفته اونجا و هیچ جوره نمیتونست زمانی که قتل شانتی اتفاق افتاده از سر کار زده باشه بیرون و مرتکب این قتل شده باشه. خب پس جان هم از لیست مظنونین کنار گذاشته میشه. مظنون بعدی کالین اسمیت بود، همون مردی که شانتی پنهانی باهاش در ارتباط بوده. کالین هم یک مرد 20 خورده ساله بود که همون نزدیکی‌ها زندگی میکرد و کارهای پاره وقت مثل چمنزنی انجام میداد. کالین اصلاً رپیوتیشن خوبی نداشت و پدر شانتی هم اصلاً از این مرد خوشش نمیومد. هیچ وقت خوشش نمیومد که شانتی رو با این مرد میبینه و دخترش داره باهاش میگرده. حتی همون روز، همون عصری که شانتی مفقود میشه، به یکی از دوستاش گفته بودش که کالین ازش خواسته با هم قرار بذارن و خیلی هم تاکید کرده که این موضوع رو به هیچ کس نگه. خب این حرف بعد از اتفاق افتادن قتل یک رد فلگ خیلی بزرگ میتونه باشه. پلیسا رفتن سراغ کالین و کالین باید داستان خودش رو تعریف کنه. میگه که شانتی اون روز ساعت 6 خورده‌ای 6 و نیم اینطورا همین هول و هوش از جلوی خونه ما رد شد و یکم با هم حرف زدیم، ولی ما فقط با هم دوست بودیم. اما کاراگاه‌ها بهش فشار آوردن و زورش کردن که ببین مطمئنی شماها فقط با هم دوست بودین؟ مطمئن چیز دیگه ای نیست، یه مقدار صمیمی‌تر باشه و بخوای به ما بگی؟ بعد از این فشارا یک اعترافی میکنه، میگه که آره ما قبلا توی گذشته با هم صمیمیتر بودیم، حتی رابطه جنسی هم داشتیم، ولی اینا همه مال گذشته است و مدتی بود که فقط با هم دوست بودیم. میگه من نمیدونستم شانتی وارد یک رابطه جدید و جدی شده و وقتی فهمیدم بهش پیشنهاد دادم که ما میتونیم فقط به عنوان دوست در کنار هم باشیم. اما مشکل اینجا بود که حرفهاش رو سخت میشد باور کرد. اول اینکه گفتیم تو محله اصلا این آدم اسم و رسم خوبی نداشت و آدم‌ها زیاد از این مرد خوششون نمیومد، به ویژه خانواده شانتی. دوم اینکه همون روزی که شانتی گم شده بود برگشته بود بهش گفته بودش که بیا همو ببینیم و به هیچ کس هم نگوی که ما میخوایم همو ببینیم. خب چرا یک دیدار باید انقدر مخفیانه باشه؟ و دقیقاً بعد از این حرف چند ساعت بعدش شانتی به قتل رسیده. این موضوع خیلی ویرده. سوم اینکه کالین توی صحبت‌هاش با پلیس با دروغ حرف‌هاش رو شروع کرد. گفتش که ما فقط 2 تا دوست ساده ایم، در صورتی که باید میگفت ما با هم رابطه جنسی داشتیم، ما قبلا با هم صمیمی بودیم، ما توی رابطه جدی بودیم. کالین سعی کرده بود از ابتدا خودش رو بزنه به اون راه، حالا شاید برای اینکه خودش رو نجات بده و درگیر دراماهای کیس نشه، اما این کار نشونه خوبی برای پلیس نیست. منطق پلیس در پرونده‌های جنایی اینه که مهم نیست به چه قیمتی، شما باید همیشه راستش رو به ما بگی. اما خب کالین هم کنار گذاشته میشه به خاطر اینکه هیچ چیزی بر علیهش نداشتن. در مجموع کاراگاه‌ها با بیش از 100 نفر توی اون محله صحبت کردن، از جمله تمام مجرم‌های جنسی که تو اون محله و محله‌های اطراف ثبت شده بودن. کاراگاه‌ها حتی از کشیش کلیسای محلی هم بازجویی کردن، چون که اون بیشتر روزا در مورد پرونده شانتی کنجکاو بود، زنگ میزد، یه عالمه سوال میپرسید و خب این میزان از کنجکاو بودن برای کاراگاه‌ها شک برانگیز بود، اما در نهایت اونم از لیست مظنونین خط خورد. بیشتر از 30 تا مرد که یه تعدادیشون هم از اعضای خود خانواده شانتی بود با پای خودشون رفتن پیش پلیس، آزمایش و نمونه DNA دادن، اما DNA هیچ کدومشون با اون DNA که تو بدن شانتی پیدا شده بود و DNA قاتل بود مچ نشد. حتی اون DNA رو وارد سیستم ملی کردن، اما بازم هیچ سرنخی پیدا نشد. نبودن مظنون، سرنخ و انگیزه مشخص برای کل تیم تحقیقات شبیه یک بنبست بزرگ بود. اما
اما خب باید به کاراگاه‌های این پرونده واقعاً کردیت بدیم، چون جزو افراد و کاراگاه‌هایی بودن که به این راحتی تسلیم نمی‌شدن و هر سرنخی رو دنبال کردن. مهم نبود چقدر اون سرنخ پرت یا عجیب غریب باشه، به هر حال کاراگاه‌ها توی این کیس بررسیش می‌کردن و چقدر هم سرنخ‌های عجیب غریب توی این کیس زیاد بود. مثلا یه نفر ادعا کرده بود که من شانتی رو دیدم که سوار یک ماشینی شده و ماشین یک آدم غریبه بوده. یه خانم دیگه ای اومده بود و ادعا می‌کرد که دوست پسرم به من اعتراف کرده که من شانتی رو کشتم و داشته پوز میداده، اما وقتی پلیسا بررسی کردن دیدن چرت و پرت محض بوده. یه نفر دیگه اومده بود و پلیس میگفت همسر سابقش عضو کالت مخفی بوده و اونا شانتی رو به عنوان بخشی از یک مراسم مذهبی کشتن و وقتی پلیسا ازش میپرسن که چرا، میگه خب چون قتل توی روز جمعه 13 اتفاق افتاده و اونا میخواستن که شانتی رو قربانی کنن. اما همونطوری که اشاره کردم تمام این حرف‌ها چرت و پرت محض بود و هیچ کدوم حقیقت نداشت. فقط یه مشت آدم مریض و بیکار بودن که دنبال جلب توجه بودن، دنبال این بودن که به خاطر این قتل خودشون رو سر زبون‌ها بندازن و چقدر آدم باید واقعا چیپ باشه که از همچین موقعیت‌هایی بخواد سوء استفاده کنه. با وجود تمام تلاش‌های پلیس این کیس به هیچ جا نرسید و در نهایت تحقیقات داخلش متوقف شد و رفت جزو کیس‌های باز اما کولد کیسز. 1 سال میگذره، قاتل هنوز پیدا نشده. اولین سالگرد مرگ شانتی رو برگزار میکنن. دوستا و خانواده توی کلیسای محلی جمع میشن، شمع روشن میکنن، دور هم برای شانتی دعا میکنن، آواز میخونن. حتی یک جایزه $5000 از طرف کرایم استاپرز برای پیدا کردن قاتل گذاشته میشه. و کرایم استاپرز یک سازمان یا برنامه است، بهتون توضیح بدم، که تو خیلی از کشورها وجود داره و به مردم عادی این امکان رو میده که اطلاعات یا سرنخ‌هایی که درباره یک جرم میدونن و دارن رو به صورت کاملا ناشناس بیان و به پلیس ها و کارآگاهایی که دارن رو کیس کار میکنن بگن. چون میدونید خیلی وقتا آدما چیزهایی میدونن اما از ترس جونشون یا اعتبار اجتماعیشون یا دردسرهای بعدش نمیان حرف بزنن، جرئت ندارن مستقیم برن اداره پلیس. خیلی وقتا آدم‌ها اصلا دوست ندارن با پلیس صحبت کنن و یه ذره تراست ایشو دارن نسبت به پلیس. این برنامه دقیقاً برای همین راه افتاده و حتی برای اینکه مردم تشویق بشن یک ریواردی هم در نظر گرفتن. اگر یک نفر اطلاعاتی که میده منجر به دستگیری قاتل بشه بهش جایزه میدن بدون اینکه ازش مشخصات دقیق بخوام، بدون اینکه سینجیمش کنن که تو کی تو چی، جایزه‌شو میدن و تموم شد رفت. اما با وجود تمام این چیزها باز هم هیچ سرنخی پیدا نشد که بشه قاتل شانتی رو دستگیر کرد. و اینجا همون نقطه‌ایه که آدما خیلی دلسرد شدن. آدما فکر میکنن که اوکی، کیس شانتی هم مثل میلیون ها کیس دیگه که بازموند و هرگز در طول تاریخ حل نشده میخواد بره و همجوری بمونه، هیچ وقت قاتل این زن پیدا نمیشه. اما همونطوری که اشاره کردم کلاً تیم تحقیقات این پرونده خیلی تیم مسئولیت پذیر و قوی بودن. گروهبان کیس تصمیم میگیره بره سراغ یک تکنولوژی جدید. یه چیزایی شنیده بود از یک تک جدید که اختراع شده و خیلی براش جالب بود. پیش خودش میگه شاید این تکنولوژی بتونه توی حل این پرونده به ما کمک کنه. بهش میگن فینوتایپینگ و یه ذره بذارید بیشتر براتون توضیح بدم چون این بخش پرونده خیلی جذاب و مهمه. تکنولوژی DNA فینوتایپینگ یک روش علمی و خیلی خفنه که زیاد ازش داره استفاده میشه. ببینید توی حالت عادی پلیس برای چهره نگاری نیاز به یک شاهد عینی داره تا بیاد مثلا بگه مجرم این شکلی بود، قدش اینطوری بود و حالا هر چیزی. ولی وقتی مثل همین کیس هیچ شاهدی وجود نداره، میان از همون DNA که توی کرایم سین پیدا شده استفاده میکنن. سیستم این تک اینطوریه که یه سری مارکرهای ژنتیکی رو توی آزمایشگاه بررسی میکنن و از روی اونا میتونن با درصد خطای خیلی کم پیش بینی کنن که صاحب اون DNA چه شکلیه، رنگ چشماش چیه، رنگ موهاش چیه، رنگ پوستش، نژادش، حتی فرم کلی صورتش چطوریه. در واقع به جای اینکه یک نقاش بشینه با شنیده ها چهره ها رو طراحی کنه، علم ژنتیک این کار رو میکنه و یک عکس دیجیتالی از قاتل تحویل میده. یه جورایی انگار خود DNA داره حرف میزنه و قیافه طرف رو لو میده. خیلی علم جذابیه. کارآگاه‌ها میرن سراغ این علم. میفهمن که یک شرکتی توی ویرجینیا هست که تخصص اصلیش برای همین علمه. باهاش تماس میگیرن. طبق آمار و گزارش‌ها این شرکت
50% شانس موفقیت توی کمک کردن به کیس ها رو داشته. اونم نه کیس های معمولی، کیس هایی که کولد کیسز بودن و با توجه به این تکنولوژی و به کمک این شرکت حل شدن. خب این آمار خیلی خوبیه. نمونه های دی ان ای که توی بدن شانتی پیدا کرده بودن رو برای آزمایشگاه این شرکت میفرستن و به نظر می اومد که کیس دوباره یک جونی گرفته. یک ماه از فرستادن این نمونه های دی ان ای به اون شرکت میگذره و اون شرکت یک پروفایل از مظنون رو برای پلیس میفرسته. مظنون یک مرد بود obviously. حالا پروفایلش چی بود؟ اینو میخوام بهتون بگم. تو پروفایلش نوشته بودن که تبارش بیشتر از 90% به اروپای شمالی و 6% مال خاورمیانه شمالی برمیگرده. رنگ پوستش روشن تا خیلی روشنه. رنگ چشم آبی تا سبز، رنگ موهاش قهوه‌ای تا بلانده و همینطور این شرکت با فرض اینکه طرف 25 سالشه و بی ام آیش که فکر میکنم میشه شاخص توده بدنیش 22 هست، یه عکس دیجیتالی از مظنون ساخته بود. خب این یعنی طرف تا حدودی هم لاغرندام بود. گروهبان اصلاً وقت رو تلف نمی‌کنه چون این یک اطلاعات بسیار بسیار طلایی بود. هرچند هنوز مطمئن نیستن دارن دنبال کی می‌گردن، اما پیشرفت خیلی خوبیه توی کیس شانتی. 8 نوامبر توی فیسبوکی که مال اداره کلانتری بود این عکس رو آپلود می‌کنن و یک عالمه کامنت و ریاکشن میگیرن. اما این کامنت ها خیلی کمک نمی‌کرد. اکثر آدم‌ها نوشته بودن که این عکسی که گذاشتید شبیه یک مرد سفیدپوستیه که همه می‌بینیم. می‌دونین عکس خیلی عکس کلیه، میتونه هر کسی باشه. اما یک نفر با بقیه آدم ها موافق نبود. یک نفر وقتی این عکس رو دید بلافاصله یک چهره، یک اسم اومد تو ذهنش. اون یک نفر برادر شانتی بود. وقتی که اون عکس رو دید گفت این عکس چقدر شبیه رایان دریک ریکسه. رایان یک مرد 21 ساله بود، همسایه و همکلاسی سابق برادر شانتی بود. و چرا برادر شانتی خیلی خوب تصویر رایان رو توی ذهنش به خاطر سپرده بود؟ چون که این آدم برادر شانتی رو قبلا خیلی بولی کرده بود و اذیت کرده بود. حتی رایان یکی از آشناهای دوست پسر شانتی هم بود، اما خب هیچ وقت به این آدم به عنوان مظنون نگاه نکرده بودن. حتی هیچ وقت ازش بازجویی هم نکرده بودن، به خاطر اینکه رایان هیچ ارتباط نزدیک و شناخته شده‌ای با شانتی یا خانواده‌اش نداشت و خب قبلا هم توی روند تحقیقات اصلا توجه کسی رو به خودش جلب نکرده بود. هیچ اسمی ازش آورده نشده بود. چرا باید پلیس به این آدم شک می‌کرد؟ تنها ارتباط مشخصی که با شانتی داشت این بود که هر دوشون با هم به یک کلیسای یکسان میرفتن، که خب اینم واقعا چیزی نیست که پلیسا بتونن خیلی روش مانور بدن و مثلا توجهشون رو جلب کنه، چون صدها نفر به اون کلیسا میرفتن. پلیس الان یک مظنون اصلی داره و میره سراغش، اما نمیتونن رایان رو پیدا کنن. میفهمن که رایان غیبش زده و احساس میکنم خیلی تو این پرونده دارید بالا پایین میشید. یه لحظه امیدوار میشید، دوباره ناامید میشید، دوباره امیدوار میشید. و بله، منم موقعی که داشتم تحقیقاتش رو انجام میدادم همینطوری بودم. پلیس با مادر و پدر رایان صحبت میکنه و اونا میگن که نزدیک به 1-2 هفته است که ما پسرمون رو ندیدیم. حتی یک مأمور برای چند روز جلوی خونه‌شون میذارن، اما در نهایت دست خالی برمیگرده و رایان اصلا رفت آمد نداشته به خونش که اون مأمور بتونه مثلا موچیشو بگیره دستگیرش کنه. ببینید الان بیسیکلی پلیس نمیتونست حکم جلب برای رایان داشته باشه. خب درسته که چهرهش شبیه اون عکسه، اما چهره هر کس دیگه هم میتونه شبیه اون عکس باشه و فقط به خاطر این تشابه چهره نمیتونستن حکم بازداشتش رو بدن. و پلیس این مدلی بود که درسته رایان الان غیبش زده، ولی بالاخره که برمیگرده. ما باید یک حکم جلبی داشته باشیم، حالا به هر دلیلی. و شروع میکنن نظر توی پروندهش بررسی کردن و میفهمن که این آدم چند بار با پلیس درگیر شده به خاطر حمل غیرقانونی زباله. خب این بهترین بهانه بود برای اینکه بتونن یک حکم جلبی براش بگیرن. به همین بهانه براش حکم صادر میکنن، اما باز هم هیچ خبری ازش نبود. راجع به این حکمی هم که واسه زباله ها براش صادر کردن یک توضیحی بدم، شاید کسانی که توی آمریکا زندگی نکردن این موضوع رو ندونن. تو آمریکا قانون خیلی سفت و سختی برای ریختن زباله وجود داره. آدم‌ها نمیتونن خرت و پرت و آشغالای بزرگ یا یه سری مثلا چه میدونم نخاله ها رو ببرن توی جاده‌های خاکی، جنگل یا زمینای متروکه همجوری ول کنن و برن. به این کار میگن تخلیه غیرقانونی زباله و کاملا جرم محسوب میشه و آدم‌ها میتونن به خاطرش جریمه نقدی بدن و یا حتی بیفتن زندان.
مادر و پدر رایان بعد از چند روز میرن پیش پلیس و میگن که رایان اومده بود به ما سر زده بود و پلیس اینجوری بود که پس چرا به ما نگفتید؟ میگن که چون خیلی کوتاه اومد به ما سر بزنه، یعنی در حد چند دقیقه موند و بعد سری رفت. در واقع اومده بود که یه ذره پول از ما بگیره و یک یادداشت عذرخواهی هم برای ما گذاشت که تولد من که مثلا مادرشم رو از دست داده عذرخواهی کرد و خب به سرعت از خونه خارج شد. ما واقعا فرصت اینو پیدا نکردیم که به پلیس زنگ بزنیم. 6 روز از این اتفاق میگذره و رایان دوباره پیداش میشه. 15 نوامبر 2018، یعنی 18 ماه از قتل شانتی گذشته، رایان با خانواده‌اش وارد کلیسای محلی میشه. به کشیش میگه که میخوام باهات حرف بزنم. جلوی کشیش به کشتن شانتی اعتراف میکنه و بعد میگه من میخوام این اعترافم رو جلوی بقیه آدم‌ها و کسایی که به کلیسا اومدن بگم. رایان جلوی یه گروه کوچیک از مردم وای میسته، بهشون میگه من قاتلم، من شانتی رو کشتم، اما هیچ جزئیاتی نمیگه، هیچ حرفی هم از جنسی نمیزنه. بعد از این اعتراف رایان با مادر و پدرش و کشیش مستقیم میرن سمت کلانتری. اونجا رایان یه بار دیگه اعتراف میکنه، اما خب این بار حرفاش به صورت رسمی ثبت میشه. بازجویی رایان حدود 2 ساعت طول کشید و اعترافاتش به طرز عجیبی آروم، رک و مستقیم بود. میدونید خیلی با یه سری از اعترافایی که ما توی این چنل بررسی کردیم فرق داشت. انگار اصلا دنبال انکار کردن نبود، هیچ جر و بحثی نمی‌کرد. اون بازی که خیلی از مظنون‌ها موقع اعتراف در میارن رو در نمی آورد و بی نهایت ریلکس بود. همون ابتدا که نشست جلوی پلیس ها خیلی رک گفت من شانتی رو به قتل رسوندم و رایان شانتی رو فقط در همون حدی میشناخت که خیلی از آدم‌ها توی محله میشناختنش. You good? You okay? Bottle of water? I'm gonna have one. I just have one. Okay. Sheriff just gave me a call a little while ago and said that you got something off your chest, and we're just gonna see if you tell us what you got off your chest. I'm the one who murdered Chauncey Blankenship. When did this happen? On Friday the 13th. So this happened on Friday the 13th. Tell me about that day. How did you start that day out? It was just like an average day to me up until I did what I did. Is it something you're thinking about doing, or is it just something when you woke up that morning that those thoughts came over you? Or? Well, before I had seen Shante walking, I had decided to go for a drive in my truck. Because sometimes I just like to drive around the community and blare loud music. And whenever I was driving and I had seen her, just immediately it was like something else had come over me. So she just happened to be in the wrong spot? You think it's just you saw her and knew her and thought, this is somebody that'll work for this? It's like I didn't have any thought process at all. My eyes were watching me do what I was doing, but there was no thought behind it. Just one evil. Where did you find Shante that day? She was walking past the mailboxes, and I had stopped and asked her if she needed a ride, and she got in my truck, and I asked her if she was going home. She said no. I asked her if she wanted to hang out. She said yes. When y'all were sitting in the truck talking, what are y'all talking about? Music? What y'all liked, or what was playing, or what? Well, I had a sound system in my truck, so I was letting her go through all my music and stuff. And I was talking to her about the music that she liked, and every time she'd play a song, she'd say something like, oh, that's my song. Out of nowhere, I just put my left arm around her and began to strangle her. She had passed out. I went to that abandoned house on County Road 424, and I dragged her body out of my truck. Then I threw her over that fence, and then climbed over the fence and dragged her to that tank battery where I put her. I went back to my truck and got a lawnmower blade out of the back of my truck. And I went back to where she was, and I beat her to death with it to make sure that she was dead. You think she was dead before that? I don't think so. You don't think so? Why do you not think so? Because
parts of her body were still moving and twitching. Were her eyes open or closed? Her eyes were open, but they were open the entire time. No. Did you use anything else hitting her besides the lawnmower blade? I remember putting a knife to her throat, even though it wasn't sharp at all. I had stomped on her chest as well. I had seen her just immediately. It's like something else had come over me. It's like this different part of me that it just wants nothing but destruction and evil. It wanted to kill somebody. And whenever I saw her that day, it took over. What is it? Your destructive side, is that what you're talking about? The only thing I can think of what it might be is Satan. So, how did you know Shantae? Well, she was widely known in that community, so everyone knows everyone out there. Sometimes I feel like that she liked me and she was always trying to flirt. I didn't want anything to do with that. When you say she would flirt with you, what would she do? She would just joke and just talk and laugh. Right. But I would just block her out as soon as she wasn't there. I think whatever came over me knew that she was an easy target. You think that's because she was a small girl or because she had the mental problems or both? But Had you ever had those type of thoughts about anybody before? not anyone specific, but wanting to do that to a person. Yes. How long have you been having those thoughts before this happened? I've always had these thoughts. We used to have a chihuahua. Your parents never saw you do it? No, I always made sure to do it whenever they were away. If you could say something right now to Shantae, what would you say? Then I'm sorry that I did what I did. And whatever I have coming towards me, I deserve. رایان خیلی ریلکس به نظر می رسید. خیلی خونسرد و آروم با کاراگاه ها صحبت میکنه. تعریف میکنه که اصلا چطوری شانتی رو دید. میگه که اون روز همینجوری رفته بودم با ماشینم دور بزنم توی خیابون، چون خیلی وقت عادت داشتم با ماشینم برم و مثلا موسیقی با صدای بلند گوش کنم. بعد یهو شانتی رو دیدم. بهش گفتم که داری جایی میری؟ گفت دارم میرم خونه. بهش گفتم میخوای برسونمت؟ گفت آره. وقتی سوار ماشین شد بهش گفتم که مستقیم میخوای بری خونه؟ گفت نه. بهش گفتم میخوای یه دور بزنیم؟ گفت آره دور بزنیم. میگه یه ذره با هم آهنگ گوش دادیم. هر آهنگی که پلی میشد شانتی خیلی ذوق میکرد و با ذوق میگفت این آهنگ مورد علاقه منه. و من اینجای کیس که رسیدم واقعیت ذره بغضم گرفته بود، چون این نشون میداد که شانتی چقدر پر بود از شور و شوق و هیجان برای زندگی. اینکه هر آهنگی توی پلیلیست پلی میشد ذوق میکرد و میگفت وای این آهنگ مورد علاقه منه. این نشون میداد که شانتی چقدر زن شادی بود تو زندگی. anyways میگه که یهو یک فکری از هوا از ناکجا آباد اومد به سرم زد که باید شانتی رو بکشم. دست چپمو انداختم دور گردنش و شروع کردم به خفه کردنش. شانتی نمرد اما از حال رفت. حتی میگه شانتی خیلی تلاش کرد که بتونه خودش رو از دست من نجات بده، اما نتونست چون که اونقدر زورش به من نمیرسید. میگه که اجازه زدم بغل، شانتی رو هم ماشین پیاده کردم، بهش کردم و یک لحظه به این فکر کردم که اگر شانتی زنده بمونه میره و به همه میگه که من بهش کردم. برای همین تصمیم گرفتم که بکشمش. به طرز خیلی بیرحمانه‌ای خونسرد تعریف میکنه که بلند شدم، یه دونه از این ماشین‌های چمنزنی داشتم، تیغه داشت، اون ماشین رو برداشتم، تیغه‌شو برداشتم، با همون تیغه تا سرحد مرگ شانتی رو کتک زدم و وقتی مطمئن شدم که مرده استاپ کردم. کاراگاه ازش میپرسه که از کجا مطمئنی که شانتی نمرده بود، چون خب قبلش تو خفش کرده بودی. میگه به خاطر اینکه قبل از ضربه‌های سنگینی که با اون حالا تیغه با اینا بهش بزنم داشت بدنش تکون میخورد، دستاش، اعضای بدنش همه جاش تکون میخورد و بعد از اینکه کلی بهش ضربه زدم دیگه تکون نخورد و خیلی ریلکس داشت اینا رو تعریف میکرد. خیلی ریلکس، یعنی برگای من ریخته بود.
میگه بعدش برای اینکه بیشتر مطمئن شم خواستم با یک چاقو گلوشو ببرم، اما چاقویی که داشتم اونقدر تیز نبود. واسه همین با پاهام شروع کردم پریدن رو قفسه سینه‌اش. وایسادم رو قفسه سینه‌اش، بالا پایین پریدم تا خیالم راحت شه که واقعا مرده. پس الان اینجا کاراگاه‌ها فهمیده بودن که اون رد پایی که رو قفسه سینه شانتی پیدا شده بود و همینطور شکستگی قفسه سینه دلیلش چی بوده. اون رد پا جای کفش رایان بود. بعد شروع میکنه از درگیری‌های ذهنی که داشته برای کاراگاه‌ها تعریف میکنه. میگه که من همیشه از درون با یه سری فکرها و چیزهایی که تو ذهنم میومد مشغول بودم، درگیر بودم و احساس میکنم که شیطان منو تسخیر کرده. میدونید همیشه شیطان تو زندگی من بوده و اون روز کنترل رفتار من اصلا دست خودم نبود. شیطان اومده بود تو بدن من، بدن درست بدن من بود ولی هیچ اختیاری نداشتم و شیطان داشت این کارا رو انجام میداد. من توسط شیطان داشتم هدایت میشدم. ولی خب اینا همه چرت و پرت محض. ما میدونیم، خود رایان هم میدونه، پلیس ها هم میدونستن، خود شیطان هم اگه وجود داشته باشه میدونه. چون میدونی اوکی باشه اون روز شیطان تو رو تسخیر کرد. 18 ماه بعدش چی؟ 18 ماه شیطان رنت فری تو بدن تو بود؟ چرا بعد از اینکه تسخیر شدن تموم شد توسط شیطان نیومدی و خودت رو لو ندادی به پلیس؟ خب این فقط یک تکنیک برای جلب ترحم، در حالی که این آدم میخواد هیچ مسئولیتی به گردن نگیره. مسئولیت رو میندازه گردن شیطان، چه میدونم ومپایرز، یونیکورنز، آدمهای خیالی، جن، پری. این خیلی برای شما راحت تره که بگی من بیمار روانیم، شیطان این کارو کرد، اون این کارو کرد، تا اینکه مثل یک انسان بالغ و مسئولیت پذیر بیای و بگی که من این قتل رو مرتکب شدم، من این خطا رو مرتکب شدم و عواقبش رو میپذیرم. رایان حتی توی صحبت‌هاش به کاراگاه‌ها میگه که قبلا یک سگی داشتن و اون سگ رو هم شکنجه میداده و وقتی کاراگاه ازش میپرسه که خانواده‌ات این موضوع رو میدونستن، میگه که نه، وقتی مادر و پدرم نبودن این کارو میکردم. و خب واقعیت من اون بخش رو کات کردم و اصلا نمیخوام براتون تعریف کنم چون بچه‌های قدیمی‌تر منو میشناسن، من اصلا نمیتونم راجع به حیوان آزاری حرف بزنم و فقط میخوام بگم لعنت بهت رایان. یه جای دیگه تو صحبتاش به کاراگاه‌ها میگه که شانتی همیشه با من لاس میزد و کاراگاه‌ها بهش میگن یعنی چی دقیقاً لاس میزد؟ میشه ذره به ما یه تیپ بدی؟ منظورت چیه؟ میگه که با من حرف میزد، میگفت، میخندید، شوخی میکرد و کاراگاه برگاش ریخته بود. میگه که رایت. یعنی برخوردهای ساده شانتی رو که شانتی به عنوان یک انسان که توی جامعه است و داره آدم‌ها رو میبینه، ممکنه با هر کسی حرف بزنه، بگه، بخنده، اینها رو لاس زدن، فلرت کردن در نظر گرفته بود. ازش پرسیدن که چرا اومدی اعتراف کردی؟ چی شد که اصلا تصمیم گرفتی بیای و خودت رو تسلیم کنی و اعتراف کنی؟ رایان به پلیسا میگه اون روزی که پلیسا اومدن برای حکم جلب من به خاطر حمل زباله غیرقانونی اومدن که منو دستگیر کنن، من اون روز تو خونمون قایم شده بودم و فهمیدم که پلیسا برای این موضوع دنبال منن. من میدونستم که پلیسا فقط دنبال این موضوع زباله ها نیومدن و دارن به خاطر شانتی این کار رو میکنن. میدونستم که اگر پام به اداره پلیس باز شه، بحث قتل شانتی هم میاد وسط. برای همین من همون روز فرار کردم. میگه برای چند روز به این فکر میکردم که به زندگیم پایان بدم. یه مدتی هم شروع کردم با خدا حرف زدن و توی اون روزهایی که داشتم با خدا حرف میزدم، خدا به هم گفت اگر میخوای رستگار شی باید بری و خودت رو لو بدی، باید بری خودتو معرفی کنی به پلیس، این تنها راه رستگاریته. منم اومدم خونه، به مادر و پدرم گفتم، با هم رفتیم کلیسا، خودم رو به خدا توی کلیسا تسلیم کردم و الانم اومدم تا خودم رو به قانون تسلیم کنم. ازش میپرسن که فکر میکنی چه مجازاتی حقته؟ میگه 100% مرگ. در ادامه توی بازجویی راجع به گذشته‌اش پرسیدن. رایان اعتراف کرد که یه زمانی زیاد شیشه مصرف می‌کرده و حتی می‌فروخته، اما خیلی سفت و سخت میگه اون موقعی که این جنایت رو مرتکب شدم به هیچ عنوان های نبودم و شیشه مصرف نکرده بودم. مثل اینکه رایان سابقه بیماری روانی هم داشته، ولی خب خیلی این بخش پروندهش رو باز نکردن برای منابعی که منم بتونم واسهتون تعریف کنم. یه اشاره‌هایی هم توی بازجوییش کرده بود که تو بچگی بهش آزار جنسی رسیده، اما خب خیلی کوتاه راجبش حرف زد و اصلا این موضوع رو باز نکردش.
میگه که من تو مراسم ختم شانتی شرکت کردم، حتی توی دنبال شانتی گشتن هم به مردم کمک کردم، خبر گم شدنش رو توی فیسبوک شیر کردم و این خیلی خنده داره. نمیدونم مثلا توقع داشت که چیکار کنن، جایزه بهش بدن؟ اگر تو این زن رو نمیکشتی هیچ کدوم این کارها رو هم نمیخواست بکنی. و ببینید بدترین بخش به نظر من نه مدلیه که شانتی رو به قتل رسونده، نه اینکه رفته قایم شده، نه هیچ کدوم اینا. بدترین بخش اینه که خیلی ریلکس این حرف ها رو داره تعریف میکنه، خیلی شمرده حرف میزنه، انگار که داره یک کتابی میخونه، بسیار منطقی صحبت میکنه، با یک حضور ذهن خیلی خوب، حتی اصطلاحات قانونی رو هم خیلی خوب بلد بود. یعنی اینجوری بود که پلیسا نیاز نداشتن خیلی چیزا رو براش اوور اکسپلین کنن. خودش اجازه میده که نمونه دی ان ایش رو بگیرن و وقتی که اون نمونه دی ان ای رو با دی ان ای که توی کرایم سین پیدا کرده بودن مقایسه میکنن، میبینن که بله 100% دی ان ای ها یکیه. کاراگاه ها سوابق مدرسه، پزشکی، سلامت روانش، همه اینا رو بررسی میکنن، میفهمن که توی 16 سالگی یه بار یک تفنگ دزدیده بوده و حتی تهدید کرده بوده که میخواد جون خودش رو بگیره. برای یه مدتی هم توی بیمارستان روانی بستری شده بود، اما تشخیص افسردگی ساده براش داده بودن و خب خیلی زود اومده بود بیرون. کلا توی سابقه نوجوانیش به جز یه سری مثلا حالا بی‌انضباطی ها و شیطنت ها و خلاف های ریزی که ممکنه بعضی از نوجوان ها داشته باشن، چیز خیلی حادتری ندیده بودم. البته به نظر من همینا هم خودش نشونه های خیلی عجیبیه، خیلی حاده، ولی خب میدونید اینکه این نفر بره تفنگ بدزده، بعد بقیه رو تهدید کنه که من میخوام با این تفنگ جون خودم رو بگیرم، بعد شروع کنه شیشه کشیدن و شیشه فروختن، اینا چیزای عادی و نرمالی نیست. But anyways دادستانا انتظار داشتن که وکیل مدافع یا ادعای جنون کنه یا اینکه گناهش رو بپذیره و تمام تمرکزش رو بذاره روی اینکه از مجازات اعدام فرار کنه. اما هنوز یک عامل ناشناخته وجود داشت. هیئت منصفه چطوری میخواست این اعتراف علنی رایان رو تفسیر کنه؟ آیا این کاری که کرده بود به عنوان پشیمونی دیده میشد یا اینکه یه جور فریبکاری و بازی روانی دادن بود؟ شانتی توسط پدر بزرگش، همون آقایی که اسمش چارلی بود، بزرگ شده بود. چارلی یک سرباز کهنه‌کار نیروی دریایی و همینطور پلیس سابق بود که زمانی که شانتی از دنیا رفت 87 سالش بود و هنوز هم شیفت شب کار میکرد. چارلی عاشق شانتی بود. انقدر این اتفاق و قتل شانتی برای چارلی اذیت کننده و سنگین بود که چند ماه بعد سکته کرد. و الان زمان دادگاه نزدیک شده. وکلای مدافع پیشنهاد یک توافقی دادن. اومدن گفتن که اگر مجازات اعدام رو برای رایان بردارید و رایان حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط بگیره، اون هم روی اعترافش میمونه و نیازی نیست هی دادگاه ها رو ادامه بدیم و کشش بدیم. خب این پیشنهاد خوبی بود، هم برای کلاً دادگاه، هم برای دولت، هم برای خانواده شانتی. چرا؟ به همون دلیلی که ما تو خیلی از کیس های این موضوع رو متاسفانه بررسی کردیم. دادگاهی که بخواد در نهایت به اعدام منجر شه، یعنی اینکه باید جلسات خیلی متعددی براش اتفاق بیفته، هی برن بیان. خب این یعنی پول خیلی زیادی باید خرج شه. obviously دولت ها از هزینه های زیاد دوری میکنن. از اون طرف ممکنه کیس رو نبرن و این آدم حکم اعدام نگیره و حبس ابد بگیره و حتی حبس ابد با امکان آزادی مشروط باشه. پس این به این معناست که هر چند سال یه بار رایان میتونه درخواست آزادی مشروط کنه و دوباره دادگاه ها به جریان میفته و هر چند سال یه بار تن و بدن خانواده شانتی باید بلرزه، باید دوباره تو دادگاه ها حضور پیدا کنن و این زخم هرگز خوب نخواهد شد. پس دادستان ها بعد از مشورت با خانواده شانتی این موضوع رو قبول کردن. یعنی هم خانواده شانتی قبول کردن، هم دادستان. چون میدونید خانواده شانتی فقط میخواستن این ماجرا تموم شه، نمیخواستن سالها درگیر دادگاه‌های تجدید نظر شن، نمیخواستن با تروماهای وحشتناک توی دادگاه دوباره زندگی کنن و روبرو شن. 15 فوریه سال 2019 رایان به حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط محکوم شد. کل خانواده شانتی توی دادگاه حضور داشتن، محلی‌ها اومده بودن. مادرش یک سخنرانی توی دادگاه میکنه، از آسیب‌هایی که بهشون بعد از این قتل وارد شده حرف میزنه و خب حرفاش خیلی تاثیرگذار و ناراحت کننده بود. تو چشمای رایان نگاه میکنه و بهش میگه که خوشحالم که تو هیچ وقت نمیتونی ازدواج کنی، هیچ وقت نمیتونی بچه دار شی، هیچ وقت نمیتونی در کنار مادر و پدرت زندگی کنی، هیچ وقت نمیتونی به مادر و پدرت نوه بدی و من میدونم دختر من تو رو میبخشید،
چون ذاتش ذات خوبی بود، ولی ما نمیدونیم میتونیم تو رو ببخشیم یا نه. امیدواریم که یه روزی بفهمی که چه کاری کردی. این کاری که تو کردی نه تنها به خانواده ما آسیب زده، بلکه به خانواده خودت هم آسیب رسوندی. و بعد از اینکه این حکم رو به رایان دادن، خانواده شانتی یک عکسی توی فیسبوک گذاشتن. عکس شانتی بود با این کپشن که من عدالتم رو گرفتم، یعنی از زبون شانتی مثلا انگار نوشته بودن. و این کیس بهمون نشون میده که علم و تکنولوژی چقدر میتونه مهم باشه توی حل شدن خیلی از کیس ها. بیشتر از 2 سال بود که کارآگاه‌ها هیچ سرنخ محکمی نداشتن، با اینکه بسیار زیاد تلاش کرده بودن تا بتونن این کیس رو حل کنن و جز معدود کیس هایی بود که من واقعا لذت بردم از نحوه کار کردن پلیس. اما خب دستشون به هیچ جا بند نبود و این تکنولوژی جدید اومد به دادشون رسید. تونستن یک چهره ای از قاتل درست کنن، از مظنون در واقع بسازن. درسته این عکس 100% عکس رایان نبود و خیلی ها، یعنی یه جورایی 99% آدم ها گله کردن که این عکس که عکس خیلی معمولیه، شبیه هر کسی میتونه باشه. اما ذهن یک نفر رو قلقلک داد. برادر شانتی اومد بهشون اسم داد. پلیس اون اسم رو بررسی کرد و چیزهایی که تا اینجا تعریف کردیم. بدون این علم شاید این پرونده هرگز حل نمیشد و خانواده شانتی هیچ کلوزری به دست نمی آوردن، هیچ عدالتی رو نمیدیدن. و بیایید ما هم مثل روال همیشگی که توی این چنل داریم چند لحظه راجع به مقتولمون صحبت کنیم. شانتی یک زن ریزنقش اما با یک قلب بی‌نهایت بزرگ بود. زنی که با وجود همه محدودیت‌ها توی زندگیش بازم لبخند میزد، کار میکرد، عشق میورزید، وارد رابطه شده بود، خانواده‌اش رو دوست داشت، میرفت کلیسا و آواز میخوند. شانتی به یک چهره آشنا اعتماد کرد برای اینکه برسونتش خونه، فقط به خاطر اینکه فکر میکرد همه مثل اون ذات خوبی دارن. ما داستان شانتی رو امروز تعریف کردیم تا یادمون بمونه اون چقدر برای خانواده و اطرافیانش عزیز بود و هیچ کس سزاوار یه همچین پایان بیرحمانه نیست. یادش زنده و گرامی. ممنون که با یه اپیزود دیگه همراه هم بودید. اگر تازه هستید توی چنل دعوتتون میکنم که دکمه سابسکرایب رو بزنید. اگر که نحوه کاور کردن من رو دوست داشتید حتما یادتون باشه که لایک کنید، حتما برای من کامنت بذارید. و بچه‌ها خیلی کیس بیرحمانه‌ای بود. نوع و نحوه قتل واقعا بیرحمانه بود. جزو کیسایی بود که کاور کردنش خیلی سخت بود. اما این فناوری عالی بود. به نظرم توی خیلی از کیس‌های حل نشده میشه از این فناوری استفاده کرد. امیدوارم که این مردک توی زندان بپوسه. از الان بگم حیف تمام پول تکس هایی که داره برای این آدم توی زندان صرف میشه. و میدونید داشتم به خودم به این فکر میکردم اگر نمونه عکسش توی پابلیک منتشر نمیشد عمرن نمیومد خودشو لو بده و بگه خدا به من گفتش که بیام و خودم رو لو بدم تا اینجوری به رستگاری برسم. چرا خدات انقدر تأخیر داره؟ نزدیک 2 سال بعد این حرفو بهت زده. چرا خدات زودتر نیومد بهت بگه؟ نه، موضوع اصلا راجع به خدا نیست. تو دیدی که گند زدی، پس بهتره که خودت بیای و این گند رو یه جوری درست کنی تا اینکه حالا دستگیرت کنن. و باز میخوام یک نکته خیلی مهمی رو توی کیس بگم. هر کسی، و تکرار میکنم، هر کسی، هر انسانی با هر جنسیتی، با هر نژادی، با هر گرایشی، با هر پاسپورتی، هر انسانی اوکی که بتونه به حیوانات آسیب بزنه خطرناکه، باید بررسی شه. بیرحم بودن با حیوانات اولین نشانه یک انسانیه که تمایل داره تا قتل مرتکب شه و این چیزی نیست که من از خودم در بیارم، یک حقیقت علمیه. برای همین اگر که کودکی دارید، فرزندی دارید، حالا حتما کودک هم نباشه اما فرزندی دارید که میبینید تمایل داره حیوان آزاری کنه، خیلی جدی بگیرینش. به هر حال بازم ممنونم که تا همین انتها با من همراه هستید. باید خداحافظی کنیم اما مثل همیشه با یک کیس دیگه میام سراغتون. فعلا